وسلم میفرماید سه قاضی وجود داره، یکیش به جنت میره، دوتایش به جهنم میره. سه قاضی وجود داره، یکیش به جنت، دوتایش جایش به جهنم است. قاضی فیصله گر مردم. او یکی که به جنت میره کدام است؟ همان هست حقیقت را میفهمه، به همان حق بودنش فیصله میکنه. او قاضی را جایش جنت هست. او قاضی را، دوم قاضی که حق را میفهمه لیکن ظلم میکنه، حقیقت را فیصله نمیکنه، او قاضی را جایش جهنم هست. قاضی سیوم حق را نمیفهمه، حق هم فیصله نمیکنه. حق که نفهمد از کجا حق فیصله بکنه؟ کورکورانه هست. تنها جیب انسان معتبر هست، حقیقت معتبر نیست. از دروازه که داخل شده متوجه جیب میشه. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میگه جای او قاضی هم جنت، دوزخ، جهنم است. ما در جامعه در یک فیصله اگر گماشته میشیم، فیصله گر اگر گماشته میشیم، متوجه باشیم یا آخرت خود خراب میکنیم یا آخرت خود آباد میکنیم. از آباد کردن من کرده خراب کردن من را راه زیادتر هست. ما در همه امورات باید کوشش بکنیم